یکی از مهمترین خدایان سومری آنا پدر آسمانه. تعدادی از متون سومری درباره آنا صحبت میکنند، ولی اختلافاتی درباره اینکه از کجا اومده و دقیقاً چه کسیه وجود داره. هرچند ما قبلا آنا رو به عنوان سیاره اورانوس میدیدیم، ولی از نگاه استعاره‌ای آنا دقیقاً چیزیه که سومریان از طریقش با آسمون هویت دادن و طبق اون میتونیم آنوناکی ها رو کسانی در نظر بگیریم که از آسمون و جایی در فضا اومدن. نام آنو ریشه کلمه آنوناکیه که گاهی اوقات از اونا به عنوان فرزندان آنو یا فرزندان شاهزاده یاد میشه و به همین دلیله که سیچن معتقده که اونا گونه‌ای هستن که از جایی خارج از سیاره ما اومدن. آنو پدر روحانی بود و کسایی که از آسمون سقوط کردن فرزندان او بودند. یه بار دیگه به توصیف خدا در طول تاریخ نگاهی بندازیم. در مسیحیت خدا پدر روحانی نامیده میشه که میتونیم منشأش رو آنو خدای آسمانی سومریان باستان در نظر بگیریم. با توجه به ترجمه ها و تئوری های سیچن، آنوناکی ها موجوداتی دارای تکنولوژی پیشرفته بودند که در سیاره نیبیرو زندگی میکردند. حدود 450,000 سال پیش و مدت‌ها بعد از جنگ بین نیبیروها و سیاره تیامات، آنوناکی ها با سیاره خودشون به مشکلی برخوردن. در واقع سیارهشون یعنی نیبیرو مدار بسیار عجیبی داشت که باعث دوری اونا از خورشید برای یه مدت طولانی میشد. تفسیر سیچن از لوحا نشون میده که سیاره نیبیرو زمانی به حدی گرما داشته که تا مدت‌ها به همه چیز در فواصل زیاد فضا هم حیات میبخشیده، ولی در گذر زمان با سرد شدن این سیاره و خارج شدن از مدار و دور شدنش از خورشید سردتر و سردتر شد و به پایین ترین حد از حیات خودش رسید. سیچن بیان میکنه که دانشمندان آنوناکی تصمیم به پیدا کردن راه حلی گرفتن که جو سیاره قوی تر بشه تا بتونن گرمای بیشتری رو برای مدت زمان طولانی تری حفظ بکنن تا سیاره برای زندگی مناسب باشه. به همین علت تصمیم گرفتن تا حجم زیادی طلا جمع کنن و بعد از تبدیلشون به پودر بسیار ریز در جو آزاد کنن تا یک بستر گرم برای سیاره ایجاد بشه. باور کنین یا نه، دانشمندان ما هم روی زمین دقیقاً تصمیم مشابه گرفتن تا با قرار دادن ذرات ریز منعکس کننده نور در طبقه فوقانی جو زمین به بهبود لایه اوزون برای خنک کردن سیاره کمک کنن. در نتیجه از اونجایی که نیبیرو مقدار کافی طلا برای پوشش کل جو سیاره رو نداشت، آنوناکی ها در تلاش برای حل مشکلشون به دنبال مقدار بسیار زیادی از طلا تو منظومه شمسی گشتن. سیچن معتقده که اونا در اون زمان خیلی بیشتر از الان ما توانایی سفر تو فضا رو نداشتن، پس با اسکن کردن سیارات مختلف در منظومه شمسی به دنبال غنی‌ترین منبع طلا گشتن و نهایتاً به بیشترین مقدار در زمین برخوردن. اونجور که داستانا میگن وقتی که نیبیرو وارد منظومه شمسی شد، آنوناکی ها تیمی از کارگران و تنها با هدف استخراج طلا در زمین مستقر و یک ایستگاه فضایی و وزنکشی در مریخ برای انتقال طلاها به نیبیرو ایجاد کردند. سیچن همچنین معتقده که اونا چهره‌ای در مریخ به عنوان یادبود پس از مردن آنوناکی که نقش مهمی تو پیدا کردن طلا برای نجات سیاره‌شون داشت ساختن. اگر در مورد این صورت یا چهره تحقیق کنید، با دو داستان متفاوت مواجه میشین. یکی واکنش رسمی ناسا به این موضوع که اعلام میکنه اون چهره دیده شده فقط یک تیکه سنگ دارای شکله که بر اثر برخورد نور به اون در زمان عکسبرداری به اون شکل دیده میشه و در نهایت فقط یک توهمه و به طور کلی کسایی که این حرف ناسا رو زیر سوال میبرن و مورد تمسخر قرار میده. ولی اون طرف دیگه داستان دانشمندان سابق ناسا، فضانوردان بازنشسته، فرماندهان ارتش آمریکا و دانشمندان فیزیک هستن که در کنار تئوری پردازان دیگه اعلام میکنن که این صورت در کنار صخره‌هایی به شکل هرمه که میتونه نشون دهنده یک تمدن باستانی در اون منطقه مریخ باشه که به نام سایدونیا شناخته میشه.
مطمئن باشیم ما درک میکنیم که همچین ادعایی به این راحتی هم نیست، پس بذارین بیشتر راجع بهش صحبت کنیم. باب دین، گروهبان بازنشسته با حدود 28 سال سابقه خدمت در ارتش آمریکا، در قالب سخنرانی‌های متعدد اطلاعات جالب توجهی رو در مورد فرود بر روی ماه و مأموریت‌های آپولو ارائه کرده و به عنوان یکی از افشاگران اسناد مربوط به این موضوع شناخته میشه. ناسا 40 رول از فیلم‌های مربوط به اتفاقات آپولو در هنگام پرواز به سمت و اطراف ماه، فرود اومدن و پیاده روی روی ماه و حذف و از مردم مخفی کرد. میتونیم بگیم چیزی حدود هزاران فریم که اونا تصمیم گرفتن شما نبینین. شخص دیگه‌ای به نام برایان اولیری، یکی از فضانوردان ناسا و دوست صمیمی کارل سگن، در یک مصاحبه اعلام کرد که به واسطه بحث بر سر چهره روی ماه شکاف بزرگی تو دوستیشون ایجاد شد. او ادامه میده: من و کارل سر این موضوع بحثایی داشتیم، خیلی هم برای ما ناامید کننده بود، چون نه تنها کارل داشت اشتباه میکرد بلکه یه حرفای الکی هم سرهم میکرد. کارل یه عکس از چهره روی مریخ تو مجله پرید چاپ کرد که تو اون مقاله گفته میشد این شکل فقط یه شکل خیلی عادی و طبیعیه، ولی در واقع اونا عکسو دستکاری کرده بودن تا شبیه به یه صورت نباشه و من از منظر علمی کاملا متوجه شدم که نه تنها کارل با ناسا توانی میکنه بلکه ممکنه حتی بیشتر از اینا هم باشه. پس وقتی شروع کردم به تحقیق کردن راجع به موضوعاتی مثل MJ12 یا سازمان‌های دیگه که پدیده یوفو رو پنهان میکردن، متوجه حضور کارل تو کمیته همراه با افراد دیگه سرشناس شدم. گزارشی که توسط مؤسسه بروکینگ سال 1961، یعنی همون سالایی که من کارل رو میشناختم و از نزدیک باش کار میکرد، منتشر شده بود که کارل و باقی افراد توی گزارش گفته بودن که اگه زمانی ایتیا رو زمین ظاهر بشن باید از همه مخفی بمونن، چون این تنها راه مدیریت این داستانه. در غیر این صورت یشو که عظیم اتفاق میفته. پیشنهاد اونا به دولت سال 1961 مخفی کردن پدیده یوفو بود. باب و برایان تنها کسایی نیستند که این ادعا رو دارند، بلکه بسیاری از دانشمندان و مهندسان مکانیک که به نوعی مشغول همکاری با ناسا هستند، اساساً همون داستان‌ها رو در مورد این موارد مثل چهره روی مریخ به اشتراک میذارن. برگردیم به داستان، به جایی که در قسمت قبلی گفتیم که در انوما الیش نوشته شده که ماردوک 300 آنوناکی در بهشت و 600 تای اونا رو یا زیر زمین، بسته به ترجمه ما البته، قرار داد. تمام این آنوناکی ها به وسیله 12 رهبر هدایت و رهبری می شدن که به اعتقاد سیچن این داستان قصد داره اشاره کنه به 600 کارگری که به زمین برای حفر طلا اومدن و توسط 12 سرکارگر یا رئیس رهبری می شدن و اون 300 نفر هم در بالای مدار زمین درون سفینه اصلی یا مادر هستن، دقیقاً مثل الان که انسان ایستگاه فضایی بین المللی در مدار قرار داده. در شروع مأموریتشون آنوناکی ابتدا به خاورمیانه که به اعتقاد سیچن همون عراق امروزیه رفتن و در مدت 7 روز ارودو رو تأسیس کردن. گفته میشه ارودو قدیمی ترین سایت سومریان در سراسر بین النهرینه. آیا ممکنه این همون منبع 7 روزه خلقت از روایت آفرینش باشه؟ در هر صورت ارودو مقر اصلی اونا بود و بعدش برای استخراج طلا به نقطه‌ای در جنوبی ترین منطقه آفریقا که ذخایر زیادی از طلا وجود داشت رفت. در بین 12 رهبر یا سرکارگر، انلیل رهبر اصلی عملیات و انکی نفر دوم یا یه جورایی معاونش بود. آنوناکی ها تا اعماق زیادی از زمین و حفاری و مقادیر زیادی طلا استخراج کردند و هر 3600 سال، زمانی که سیاره نیبیرو در مدار نزدیک قرار می گرفت، طلاها رو انتقال
و دوباره برای حفاری جدید برمیگشتند. طبق تفاسیر سیچن و بسیاری محققان دیگه، آناناکی ها چیزی حدود 100 تا 150 هزار سال حفاری و استخراج طلا انجام دادن و حدود 200-300 هزار سال پیش کارگرانشون علیه اونا شورش کردن و دست از کار کشیدن. حالا برای رفع این مشکل باید راه حلی توسط رهبران یا همون رؤسا یا سرکارگران پیدا میشد. این دقیقاً همون جاییه که انلیل و انکی به شکل بسیار برجسته‌ای وارد داستان میشن. پس حتما در قسمت بعد با ما باشین تا ببینیم انلیل و انکی چه نقشی دارن و نهایتا این شورش ها به کجا میرسه. عراق 10 آوریل 2003 ارتش آمریکا به شهر بغداد پیشروی کرد و در این بلبشو کلی اشیای باستانی از موزه های عراق توسط خود شهروندان دزدیده شد. غارتگران به زور وارد موزه ملی عراق شدن و تمام وسایل از جمله ابزارالات موسیقی و لوح‌هایی با خط میخی که گفته شده شجره‌نامه و تاریخچه خدایان فرازمینی بوده رو با خودشون بردن. اما نشونه‌هایی موجود ثابت میکنه که دزدان و غارتگران فقط شامل مردم عادی نبودن و این وسط افرادی باهوش و حرفه‌ای به مکان‌هایی از موزه که هر کسی نمیتونسته وارد اونجا بشه رفتن و اشیایی رو با خودشون بردن که قدمتی 6000 ساله داشتند و در واقع آغاز تمدن ما بودن. آیا همچین اتفاق عمدی بوده؟ منبع صحبت ما در مورد آناناکی ها و تمدن سومریان 14 لوح گلی در سومره که در دهه 60 پیدا شدند. آناناکی ها 445 هزار سال پیش به زمین اومدن. آناناکی ها در سیاره‌ای به نام نیبیرو زندگی می‌کردند که تقریباً هم اندازه زحل یعنی 2-3 برابر زمینه. این سیاره خارج از منظومه شمسی و در مدار 3600 ساله که یک شار محسوب میشه به دور خورشید میچرخه و در هر بار عبورش از وسط مریخ و مشتری رد میشه. در زمانی که آناناکی ها به زمین اومدن، آنو پادشاه نیبیرو بود. آنو خالق ما نیست بلکه پادشاه سیاره نیبیروه و بعد از اینکه توسط آلالو خبر بهش رسید که در زمین طلای لازم برای ترمیم جو سیاره‌شون وجود داره، 2 پسر و دختر خودشو با تعدادی کارگر به زمین فرستاد که طلا استخراج کنن و به نیبیرو بفرستن. ولی بعدها که به خاطر سختی و زیادی کارگرها شورش کردن، انکی و خواهرش با دستکاری ژنتیکی انسان‌های ناندرتال که قبل از آناناکی ها در زمین زندگی می‌کردند و شعور کمی داشتند، انسان‌های کارگر رو به وجود آوردند و بعدها با آمیختن آناناکی ها و انسان‌های هوشمندتری که خود ما هستیم یعنی هیموسایپین ها به وجود اومدیم و تا امروز زندگی می‌کنیم. حتما تو قسمت بعدی با ما باشین تا ببینیم انلیل و انکی چه نقشی دارن و چی شد که ما اینی شدیم که هستیم.